بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اما بعد. بینندگان عزیز و محترم، عرض ادب و سلام دارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه فتاوا با شما هستم که در این برنامه به سوالات مطرح شده پاسخ داده خواهد شد و شما بینندگان عزیز و محترم میتونید که سوالات شرعی خودتون رو با ایمیل هایی که زیرنویس خواهد شد پیامتون ارسال بدارید، سوالاتتون رو ان شاءالله مطرح بفرمایید تا ما هم در برنامه‌های بعدی به پاسخ به آن بپردازیم. همکنون اسئله یا سوالاتی در دست بنده قرار داره که برنامه‌مون ان شاءالله با همین سال آغاز خواهیم کرد که بیننده میفرمایند، میگی که حالا مادرمون یا والده‌مون میگه که عادت داره که هنگامی که حالا میره تو مطبخ کار میکنه یا کارهای خانه داره انجام میده، ایشون تلویزیون رو در یک به هر حال یا رادیو رو در روی قرآن قرار میدن و بدون که کسی بخواد استماع کنه گوش کنه به هر حال مشغول کار خودش هست و قرآن هم داره میخونه. آیا این عمل درست هست؟ گناهی درش نیست؟ زیرا که شنیدیم که هرگاه که قرآن خونده میشه لازم هست که بهش گوش داده بشه و درش فکر بشه. حالا چه کار کنیم به نظرتون؟ ایشون قانع هم نمیشن. بله، خب عادتا اینطور دیگه، والدین بزرگان خصوصا دیگه در منزل حالا انس گرفتن الحمدلله با قرآن و با تلاوت قرآن اینا دیگه، حالا در کارهای شخصی هم که دارن تو منزل مشغول، حالا خیاطی دارن میکنن، دارن آشپزی میکنن، هر چیزی هست، بازم آخه تلویزیون رو در یک برنامه قرآنی میذارن و خودشون مشغول کار میشن. حالا حکم اینها چی هست؟ آیا از نظر سوال کننده به نظرشون این گناه هست که نباید انجام بده یا نه؟ داره سوال میکنه. المهم ببینید، در نماز اتفاق وجود داره که اتفاق علما بر این هست که هنگامی که امام میخونه، قرآن میخونه، تلاوت میکنه، من و شما که حالا مأموم هستیم بهش اقتدا کردیم، واجبمونه که چیکار کنیم؟ استماع کنیم، انصات کنیم و استماع کنیم، یعنی سکوت کنیم و گوش بدیم و تدبر کنیم در آیات و در معانی اون چیزی که داره تلاوت میشه. این اتفاق علما، اتفاق فقها است بر این که در نماز حتما میبایستی چیه؟ همچنان چه شما فرمودید و سوالتون مطرح بود، این که باید حتما استماع بشه و گوش داده بشه و درش تدبر بشه و انسان مشغول چیزی نباشه. و این عرض شد که اجتماع است، از بزرگان صحابه هم روایت شده، از بزرگان تابعین هم روایت شده و این به هر حال دیگر بزرگان بعد از ایشون بر این هستن. اما اینکه خارج از نماز باشه، در منزل باشه، حالا در محل کار باشه، در هر جایی، تو ماشین باشه، شما قرآن به هر حال داره قرآن میخونه، تلاوت میکنه، شما هم حالا مشغول کار خودتون هستین، این حکمش چی هست؟ آیا در اینجا هم انصات و استماع لازم هست یا نه؟ فقها بر این، علما حتی از معاصرین بر اینجا دیگه وجوب نمیکنه و واجب نیست که حتما افرادی که هستن میبایستی چیکار کنن؟ گوش کنن. یعنی میخوام بگم که رأی علما بر اینطور نیست که به مجرد این که حالا قرآن تلاوت بشه و قرآن خونده بشه، حالا چه فرد باشه بخونه، چه از طریق به هر حال رادیو، تلویزیون، هر چیزی میخواد باشه، موبایلتون میخواد باشه، اینطور نیست که به مجرد تلاوت این شما میبایستی حتما دیگه کاراتون رو بذارید کنار، حتما چیکار کنید؟ بخواد استماع کنید، گوش کنید و بخواد تدبر کنید. خب به این صورت بشه فبه و نعم، این مطلوب هست، این اصله. اما اینطور نیست که حالا واجب بشه. اگر چنین چیزی باشه واقعا چی مشقت هست، سختی هست برای امت که حالا فکر کنید شما خودتون نخواستین این کار رو انجام بدین، حالا یکی از دوستانی که با شما هستن، یکی از افرادی که به هر حال با شما هستن در مجلس، همچنان که فرمودید به عنوان مثال شما دارید مشغول غذا خوردن هستید، مادرتون داره این کارو میکنه، قرآن گذاشته، حالا برای شما دیگه حتما نباید دست از غذا بکشید که حالا چیکار کنید؟ استماع کنید. اینطور نیست که حتما کاراتون رو بذارید کنار، خیاطی میکنید کاراتون رو بذارید کنار و بخواید چیه
استماع کنید بر قرآن. نه، این واجب نیست، مستحب انجام دادین فبها و نعم، اجر خودتون رو میبرید، ثواب براتون نوشته میشه. اگر کاری نکنید، اگر این کار نکنید، مشغول کار خودتون باشید، به هر حال حالا مشغول تحقیقات و خوندن مطالعه باشید، حالا گوش نکنید، شما در این باره چیه؟ گناهی ندارید و این واجب شما نیست و شما هم خلاف انجام ندادین. از شیخ ابن باز رحمه الله در این باره ازش سوال شد که اینطور هست، فرمودن که لا حرج. همچنین شیخ عثیمین رحمه الله از معاصرین بر این فرمود که لا حرج، یعنی مانعی نداره. خب میتونست که کسی که خودش داره قرآن میخونه، خب اصلی اینه که چیکار کنه؟ درش تدبر کنه، درش تفکر کنه، درش بی اندیشی در آیات رحمت بخواد دعا کنه، رحمت بخواد، در آیات عذاب پناه ببره به خدا از عذاب جهنم. اینا این برای کسی که داره میخونه، خب خوب تفکر کنه، تدبر کنه در آیاتش. نکنه هم خب بعد بنا به تلفظی که داره میکنه و آن چیزی میخونه، خب اجر براش نوشته میشه. ثوابها بر اساس تفکر و تدبر در آیات چیه؟ تفاوت داره، فرق میکنه. اما من شمایی که حالا مستمع هستیم، اگر مشغول کار خودمون باشیم، فرمودن که چی؟ لا حرج، یعنی مانعی نداره، شما میتونید کار خودتون هم دنبال کنید. این بی احترامی به قرآن نیست البته. خب اینطور نیست که حالا من و شمایی که مشغول کار خودمون شدیم، به هر حال شما دانشجو هستین، امتحان دارید، مشغول خودتون آماده کردن هستین دیگه برای امتحانات دیگه. فردی محقق داره تحقیق میکنه، فردی کارهای دیگه داره، به هر حال تلفن اومده براش مشغول هست. خب حالا نمیتونه کارشو کنار بذاره که فقط مشغول استماع باشه، درسته؟ حالا اینم رخ داده، اگر که قرار شد که این کار کنه، خب خودش انجام میداد دیگه. پس اینجاست که واجبش نیست و از به هر حال میگیم که مباح هست. سنت اینه یا مستحب اینه که گوش کنه، اگر نکنه خلاف انجام نداده، گناهی براش نوشته نخواهد شد انشاءالله. میبریم سوال دوم که بیننده میفرمایند آیا در اذکار بعد از نماز، در اون تسبیحات و اذکاری که وجود داره بعد از نماز، میگه ترتیبی هم وجود داره یا نه؟ و آیا سبحان الله و همچنین الحمدلله و الله اکبر گفتن بر اینا که 33 بار هست، اینها هر کدوم 33 بار باید بگیم یا اینکه 33 بار هر سه تاشو با هم بگیم؟ اگر توضیح بفرمایید ممنون میشم. خواهش میکنم. بله حتما ان شاء الله تعالی. اولا بهترین اذکار اینه که در بعد از یک عبادت باشه، همچنان که قرآن میفرماید فاذا قضیتم الصلاة فاذکروا الله قیاما و قعودا و علی جنوبکم. هنگامی که نمازتون رو تمام کردین، پس چیه؟ ذکر، مشغول ذکر خدا باشین در هر حالتی که هستین، نشسته، ایستاده، در حال ایستاده و نشسته، یا حتی در حال پهلو خوابیده، به هر حال از ذکر خدا غافل مشید. و رسول الله صلی الله علیه و آله در حدیث صحیح در نزد امام مسلم رحمه الله که روایت میکنه که کان رسول الله صلی الله علیه و آله اذا انصرف من صلاته استغفر ثلاثا. اگر رسول الله صلی الله علیه و آله از نمازش به هر حال منصرف میشد، یعنی نمازش رو تمام میکرد، چیکار میکرد؟ ایشون 3 بار استغفار میکردن. استغفر الله استغفر الله استغفر الله، ثم كان يقول اللهم انت السلام و منك السلام تباركت یا ذا الجلال والاکرام، او كما قال صلی الله علیه و سلم. فمیفرماید که به هر حال این ذکر رو میکرد که پروردگارا تو سلام هستی و از جانب شما سلامتی از جانب شماست و تبارکت یا ذا الجلال و الاکرام و پاک منزهی و بلند مرتبه ای صاحب جلال و اکرام. همچنین باز از حضرت مغیره بن شعبه هست در حدیث صحیح که میفرمایند وقتی که رسول الله صلی الله علیه و سلم نمازشون تمام میکردن، میفرمودن لا اله الا الله وحده لا شریک له له الملك و له الحمد و هو علی كل شیء قدیر، اللهم لا مانع لما اعطیت ولا معطی لما منعت. به هر حال احادیثایی هست که رسول الله صلی الله علیه و سلم بعد از نماز چیکار میکردن؟ مشغول ذکر میبودن. در حدیث هست که ما اتمام شدن نماز رسول الله صلی الله علیه و سلم رو متوجه نمیشدیم مگر اینکه بعد از اون چیه صداشو بلند میکرد و ذکر میکرد. و اینها روایتی است که اولا سنت و مستحب هست که انسان بعد از نماز چیکار کنه؟ در جایگاه نمازش باشه و مشغول اوراد و اذکاری باشه که حالا چیه وارد باشه. آیا اینا ترتیبی داره یا نه؟ علما بر این هستن که بحث بر ترتیب نیست، بلکه به هر حال همه اینها وارد هست. خب
کسی که 10 بار لا اله الا الله وحده لا شریک له بگه در هر پشت نماز، خب اینقدر ثواب داره. اهل فقرا و مساکین میان پیش رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرمایند که یا رسول الله ذهب اهل الدثور بالاجور، اونایی که ثروتمند هستن تمام اجرها رو بردن. یصلون کما نصلی، اونها نماز میخونن همچنان که ما نماز میخونیم. و یصومون کما نصوم، همچنان روزه میگیرن همچنان که ما روزه میگیریم. در اینجا تا اینجا چیه؟ برابریم. درسته؟ فیتصدقون من فضول اموالهم، ولیکن اما اونها از اون چیزی که دارن خدا بهشون داده چیه؟ صدقه میکنن، میگه ما نداریم، یه صدقه کنیم. رسول الله صلی الله علیه و آله اونها را راهنمایی میگه که من شما را راهنمایی میکنم که اگر شما 33 بار سبحان الله بگید و 33 بار الحمدلله بگید و 33 بار الله اکبر بگید، به هر حال شما هم مثل اونها کار خیری کرده، مگر که این کسی به اندازه شما بیا این اعمال رو انجام بده. اینجاست که در یک حدیثی است که حضرت ابو هریره فکر کنم روایت میکنه که بعد از این که ما متفرق شدیم گفتیم که آیا همچنان که برادرمون یا خواهرمون سوال کردن، میگه ما بحثمون شد که آیا این 33 بار یعنی با هم بگیم سبحان الله والحمدلله والله اکبر، سبحان الله والحمدلله والله اکبر مثلا، این کامل باشه 33 بار باشه، یا اینکه بگیم سبحان الله سبحان الله سبحان الله 33 بار و همچنین الحمدلله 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 با 33 بار. و خلافمون شد. به هر حال برگشتم پیش رسول الله سوال کردم، فرمود رسول الله صلی الله علیه و سلم میگه منو چی راهنمایی کرد و که 33 بار سبحان الله گفتن، 33 بار الحمدلله گفتن، 33 بار چی الله اکبر و 99 تا میشه که 100 میشه لا اله الا الله وحده لا شریک له له الملك و له الحمد و هو على كل شيء قدیر. مبحث یا بگیم اصل بحث فقها بر این نیست که حالا کدام جایز هست و کدام جایز نیست، این ممنوع هست یا حلال هست یا حرام هست، نه، اصل کدام بهتر بودن هست. یعنی حالا رسول الله صلی الله علیه و آله اول تکبیر میگفتن به هر حال، یا اول به هر حال اللهم انت السلام میگفتن، یا رسول الله اول آیت الکرسی میخوندن در پشت هر نماز. اول مبحث کدام بهتره، کدام فضیلت داره، کدام افضلیت داره. به هر حال اون چیزی که علما بر آنهن اینه که فرقی نمیکنه و هر کدام انسان اول بگه به هر حال خونده، دومیش بعد میگه، بعد همچنین. اما الفاظ حدیث سبحان الله بله این مقدمه الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله، چنانچه در احادیث همه بهش اشاره شده. دومی الحمدلله هست، سومیش الله اکبر هست و که میشه 99 تا، صدومیش میشه لا اله الا الله وحده لا شریک له میشه 100. اینها حالا تقدیم و تأخیرش بر اینه. اون چیزی که اتفاق وجود داره این که این عدد مطلوبه، یعنی زیر که رسول الله صلی الله علیه و آله عدد رو معین کردن، فرمودن 33 بار. درسته؟ خب اگر جایز بود که میفرمان هر کس سبحان الله بگه، هرچی بیشتر بهتر مثلا. اما وقتی که عدد رو یاد کردند پس عدد مطلوب اینجا، چون مقید فرمودن دیگه که 33 بار باشه. این بحث هست بله 100% این که نباید از این عدد تجاوز کنه و نباید از این عدد کم بشه اگر بخواید این اجر و ثواب براتون نوشته بشه. اگر شما دنبال اجر و ثواب هستین که رسول الله معین کردن در این باره، حالا من و شما دنبالش هستیم، حتما میبایستی مقید باشیم طبق اون تقییدی که در حدیث اومده و بیان کرده تا این اجر برامون نوشته بشه. اما اگر که طبعا تعمدن کسی اضافه کنه و تقلیل کنه، این دیگه طبعا اون اجر و ثوابی که براش در نظر گرفته شده برای این براش نوشته نخواهد شد. ظاهرا ما یک میان برنامه داریم، بعد از میان برنامه مطلب رو ادامه میدیم یا اینکه سوال جدید رو مطرح خواهیم کرد. با سلام دوباره خدمت شما بینندگان عزیز و محترم برمیگردیم. سوال جدید رو مطرح میکنیم که خواهری پرسیدند که اگر زنی حامله باشه و آیا عادات ماهیانه براش پیش میاد؟ اگر چیزی در این امر مشاهده کنه آیا میشه گفت این عادات ماهیانه هست یا خیر؟ لطفاً توضیح بدین. معمولاً اصل اینه که زمانی که حمل شروع بشه و مادری باردار بشن دیگه عادات ماهیانه ازش قطع میشه، عادات ماهیانه براش پیش نمیاد
و اون احکامی که بر عادات ماهیانه به هر حال مترتب میشه دیگه خب چیزی نیست که براش پیش بیاد تا این احکام مترتب بشه براش. اما بعضی از حالات پیش اومده که به هر حال همچنان که سوال شده اینجا که خواهرانی براشون شاید پیش بیاد این امر و یک حالاتی رو ببینن، حالا نه افرادی که دارن دارو مصرف میکنن یا اینی که ممانعت با حالا به هر نحوی خوان جلوگیری کنن، که به هر حال عکس العمل‌های سیستم بدنیشون هست که این چیزهای استخراج میشه و چیزهای خارج میشه از بدن. حالا این شاید این حکم رو پیدا نکنه، در اثر مریضی میتونه باشه. اما برمیگردیم به اصل که حال اگر این پیش اومد به صورت طبیعی و عادتاً، حالا فرق میکنه اگر این امر حادث بشه براشون در همون ایامی که سابقاً قبل از حمل براشون پیش میومده عادت ماهیانه داشتن، در همون ایام و به همون تعداد ایام و با همون مواصفات که معمولاً خودشون میدونن و میتونن تشخیص بدن از عادات ماهیانه از غیر از عادات ماهیانه، اگر چنین چیزی باشه ولو هم که حمل باشه، خب علما گفتن که خب به هر حال اینم یه نوع عادت ماهیانه به حساب میاد و ایشون طبعا در این ایام سعی میکنن که پرهیز کنن از عبادات، از نماز و روزه و اینا، اگر چنین چیزی براشون پیش بیاد که مشخص بشه براشون که عادت ماهیانه هست. اگر مجرد به هر حال حالا آبرنگ هایی ببینن و تفاوت داشته باشه از اون عادات ماهیانه که خودشون میدونن متوجه هستن و یا اینکه در زمان معینی که عادت داشتن در اون ایام نباشه، طبعا این یک نوع بیماری هست و یک نوع به هر حال خون غیر به عادات ماهیانه هست و طبیعی هست. پس ایشون در این امر حتما عباداتشون انجام میدن، هیچ چیزی بر اونها حرام نمیشه، هیچ چیزی بر ایشون مترتب نمیشه، بلکه ایشون مثل کسی که حالا یه بیماری براش پیش میاد، مثل جاهای بدن جای انسان خون میاد مثلا، حالا بگیم وضو باطل میکنه و بگیم که حالا نجاست باشه لباس رو نجس میکنه، نزد بعضی البته اولی وضو باطل کردن و این امر بله، حالا از اونجایی که از به هر حال از مخارج انسان خارج میشه طبعا وضو رو باطل میکنه، حالا هرچی میخواد باشه نزد جمهور علما. پس بگیم که اینجا حکم عادت ماهیانه به خود نمیگیره و درست هست که شما نمازتون بخونید، قرآنتون بخونید، عبادتاتون انجام بدید، روزتون رو بگیرید، پس هیچ تضادی هم نداره، زیرا که این خون همون خون غیر طبیعی است. اما اگر یک سوالی که هست اونی که اگر کسی در عده ماهیانه باشه، در عده حالا طلاقی وفات چیزی باشه، حامل هم باشه و اون مرحله اول یعنی عادت ماهیانه طبیعی براش پیش بیاد، اینجا دیگه حکم عده بر اون مترتب نمیشه. میدونید که عده خانم‌هایی که حالا شوهرشون وفات کردن و یا خانم‌هایی که حامل هستند و همچنین خانم‌هایی که خیلی عادت طبیعی هستن، عده‌شون با هم دیگه فرق میکنه دیگه، درسته؟ اگر طلاق باشه خانم حامل نباشه، خب عده‌اش به هر حال سپاکی هست با عادات ماهیانه که پیش بیاد براش. اگر وفات کرده باشه 4 ماه 10 روز هست، با روز حساب میشه. اگر حامل هست با وضع حمل به هر حال حساب میاد براش، حالا شاید بعد از وفات به عنوان مثال 2 ماه یا بعد از طلاق 1 ماه یا 2 ماه به هر حال براش پیش بیاد، با شاید هم 8 ماه طول بکشه تا 9 ماه طول بکشه دیگه، درسته؟ به هر حال این مترتب به هر حال خودش به حکم رو به خودش تعلق میده حمل. حالا اگه کسی حمل داشته باشه و این عده هم داشته باشه، حیض هم براش پیش بیاد، حیض اینجا دیگه یعنی عادت ماهیانه براش دیگه هیچ این امر براش مترتب نمیشه، زیرا که حمل قوی تر هست، یعنی عده رو حساب میکنن با وضع حمل نه با عادت ماهیانه در اینجا، درسته؟ انشالله که حالا متوجه شده باشن برادر سوال کننده مون یا خواهر سوال کننده مون. سوالی که سوال جدیدی که برادر میفرماید که در شهر ما رسمی که جشن عروسی رو یا مراسم جشن عروسی رو در منزل عروس انجام میدن. خب آیا در این امر مشکلی هست؟ خب من زیاد منتظر، یعنی سوالشون برام مفهوم نبود. شاید هدفشون اینه که از اونجایی که مخارج عروس میبایست داماد بپردازه، حالا در منزل
عروس گرفتن، خب آیا این طبعا پدر عروس متحمل میشه بعضی مشاکلات و مصائب و مخارج و مصارف و اینها، میگه حالا این چیه، درش گناهی نیست، شاید میخواد اینو بگه احتمالاً. و الا خب حالا جشن عروسی برپا میشه، خب منزل خودش دخترشه دیگه، طبعا اونجا هم خونه دامادم که برپا بشه، آخه بازم یه طرفش به منزل عروس برمیگرده دیگه، درسته؟ حالا درسته که محل مخصوص بعضی موقع مشارکت میکنن در یک محل این کار رو انجام میدن، اما عموما منزل عروس هم چیه، درگیره درش. حالا این از مباحات برادر من و گناهی درش نیست. حالا خونه پدر عروس باشه، خونه داماد باشه، محل مخصوص حالا برپا کردن جشن ها باشه، هر جا باشه، این از مباحات و مشکل ایجاد نمیکنه و صحیح هست. اما دنبالش که سوال دیگری هست، بله خب اینه که میگه اگر پدر از پول مهر دخترش وسایل عروسی رو تهیه کنه یا اینکه طلا اینا براش بخره، جایز هست. خداوند در قرآن میفرماید که و آتوا النساء صدقاتهن نحله، اون چیزی که مطلب هست یعنی زنان رو صدقاتشون یا مهرهاشون رو بهش بدین. صدقاتهن اینجا میفرماید که مهرهایشان، یعنی مخصص میکنه، اضافه میکنه مهر رو به خواهران، به زنان که مهر مال اونهاست، نفرمودن به اولیایشون، درسته؟ به خود زنان. پس این مهر برمیگرده به کی؟ به زنان، به عروس. این مال عروس هست و هر مالی که مال شما باشه غیر از شما نمیتونید کسی دیگه درش تصرف کنه، مگر اینکه شما کوچیک باشین، فرد به هر حال ایتام باشن، کوچیک باشن که ولیشون درش تصرف کنه، اونم به نحو احسن که خود شریعت چیکار کرده، بیان کرده که چطور ازشون محافظت کنن. حالا پس دختر یا عروس اون مهری که بهش تعلق میگیره مهر خودش هست و اوست که درش تصرف و اوست که درش حق داره تصرف کنه و نه کسی دیگر، حتی ولیش، پدرش بدون اجازه ایشون در اصل حقیقتا نمیتونن درش تصرف کنن، حالا ببخشن یا چیزی بخرن یا نه. اما از اونجایی که طبیعی است که پدر اولیا اینها به فکر فرزندانشون هستن، درسته؟ اینها عموما، نمیگم که حالا 100%، اما عموما 80 تا 90% اینها به ضرر فرزندانشون راضی نیستن و کارهایی که میخونن هم بنا به مصلحتی که ایشون درشون میبینن برای آینده فرزندانشون این کارو میکنن. فکر کنید چنانچه فرمودین حالا از این مهر چیکار کرده، رفته طلا گرفته براش، درسته؟ یا اینکه حالا یک قطعه زمین گرفته براش، یک محل تجاری براش به هر حال خریده که اجار بیاره براش. ببینید این کارها کرده، شاید بهش خبر نداده، به دختر خبر نداده، اما ایشون خودشون از این کار کردن. این کار جایز هست و صحیح هست، زیرا که مصلحت دختر رو در بر داشته و برای فرزندش و برای دخترش این کارو کرده. پس این مانع ایجاد نمیکنه و صحیح هست و این حمل میشه بر همون میگیم که حالا حد اکثرش اینه که یک معامله فضولی است، درسته؟ یعنی چیزی که بهش گفته نشد انجام داده. رسول الله صلی الله علیه و آله به یکی از صحابه میگه که 1 دینار بردار به یک گوسفند برام بیار. خب فرمودن 1 دینار بردار و بره چیکار کنه؟ یک گوسفند بیاره. تا این فرمودن که 1 گوسفند. اما خب این صحابی زرنگ بود، رفت تو بازار با این 1 دینار 2 گوسفند خرید، درسته؟ به هر حال تو مسیر 1 گوسفندم فروخت، 1 دینارشو قیمتشو گرفت و برگشت خدمت رسول الله صلی الله علیه و آله. فرمودن که یا رسول الله اینم پولتون و اینم فایده اون. چطور شد؟ گفت خب من یه معامله انجام دادم دیگه، به هر حال خرید و فروش کردم و اینو به دست آوردم. رسول الله براش دعا کردن. خب رسول الله محکوم نکردن که من به هر حال به شما گفتم این کارو کنید، چرا این کارو کردین؟ به هر حال این میگن حالا در اصطلاح فقها بعضی موقع بدون حالا اجازه از صاحب مال که دختر باشه این کارو کرده، میگن این به حمل میکنن برای، حالا اینطور نیست البته نسبت به پدر، اما حمل میکنن بگه همون بیع فضولی، یعنی کسی که از خودش کار کرده و این جایز هست و صحیح هست و مانعی نداره. معذرت میخوام، ببخشید. پس مال دختر هست، اما پدر میتونه از این امر چیکار کنه؟ براش تهیه بگیره. مطلب دیگه من در سوال نمیبینم، برمیگردیم به سوال بعدی که
آیا درست است که مسجد یا مدرسه یا بیمارستان معذرت میخوام سوال اینه که آیا درست است که مسجد یا مدرسه یا بیمارستان رو به نام فرد معینی نامگذاری کنند؟ ببینید حالا نامگذاری فرد معین بر یک حالا مؤسسه خیریه، مدرسه باشه، بیمارستان باشه یا هر به هر حال مؤسسه دیگری، مؤسسه آموزشی دیگری، دانشگاه به اسم فردی باشه، مانع شرعی نداره درش. هیچ نهی نیومده که بگه حالا مسجد کسی حق نداره به نام فرد بذاره. خب یه مسجد هست، مسجد ابوبکر هست، مسجد عمر هست، مسجد عثمان هست، مسجد علی هست. خب مسجد به نام خلفای راشدین رضی الله تعالی عنهم گذاشتن. در اصل نامگذاری برای تعیین کردن مسجد و مشخص کردن مسجد، وقتی که شما دنبال من هستید وعده میدین به همدیگه که در مسجد همدیگه رو ملاقات کنیم، طبیعی است که کدام مسجد هست میگیم که مسجد حضرت عمر، مسجد حضرت ابوبکر، مسجد حضرت عثمان یا حضرت علی مثلا. وقتی که اسم باشه مشخص میشه که حالا در کدام مسجد به هر حال وعده هست و انسان میتونه به هر حال به مفهوم چیه سریعتر برسه و مطلب رو بگیره. اما اگر قرار باشه نامی نداشته باشه یا مدرسه نامی نداشته باشه، خب طبیعی که سوال پیش میاد کدام مدرسه، کدام مسجد. درسته؟ پس علت نامگذاری ها فقط من باب تعریف هست و مشخص شدن و معلوم شدن برای شنونده تا انسان به هر حال نمونه درش که حالا کدام و کجا. پس اصل مسجد بر این هست، اصل نامگذاری ها بر اینه. پس هیچ جایی وجود نداره که حالا کسی نامگذاری رو تعیین نکنه یا مکروه باشه یا اینکه حرام باشه. استغفرالله، چون چیزی نیست بلکه جایز هست. یک سوال شاید پیش بیاد این که خب اینایی که شما گفتین نامهای بزرگان دین هست که خودشون این کارو نکردن، من و شما این کارو کردیم. حالا کسی بخواد بنا کنه بیمارستانی، مسجد رو به نام خودش بذاره، نام خودش روش ثبت کنه، میگیم اینم مانعی نداره. آخه چه مانعی داره؟ یعنی به چه دلیلی بگیم؟ وقتی گفتیم حرام هست یا حلال هست، حالا غیر از ما هم که باشه در نظر بگیریم، باید حتما دلیل شرعی داشته باشه، دلیل قطعی وجود داشته باشه درش که چی صحیح نیست و درست نیست. اما دلیلی وجود نداره که بگیم نه درست نیست اسم خودشون بذاره. حد اکثرش اینه که شما یا کسی بخواد به هر حال متهم کنه فرد رو که این ریابازی داره کار میکنه، داره ریاکاری میکنه و میخواد نام خودش رو بلند کنه. این امر هم بازم شما درش حق ندارید به هر حال حکم کنید، زیرا که شما علم الغیب ندارید، که عالم الغیب که نیستین. آخه شما که به هر حال قلبش رو نشکافتین که این نیتش چی هست. آخه درسته؟ و این امرم ربطی به من تو نداره. قرار نشده که من و شما اجر و ثواب بهش بدیم که حالا بخوایم مؤاخذش کنیم که این امر برای خدا انجام داده، برای خودش انجام داده، برای اسم و رسم کرده. حالا این امر من و شما درش حق نداریم حکم کنیم. این برمیگرده به خودشون و خودش هست و برمیگرده به الله متعال و خودش. پس لطفاً این عمل رو از ما سر نزنه که بهتر هست. ظاهراً ما یک میان برنامه داریم، بعد از این برنامه با هم مطلب رو ان شاء الله دنبال خواهیم کرد. با سلام مجدد خدمت شما بینندگان عزیز و محترم، برمیگردیم به سوالی که حالا مطرح شده بود، هرچند که سوال پایانیش بود، و آن این که کسی مسجد را یا کار خیری که داره میکنه به نام خودش بخواد ثبت کنه یا به نام کسی، به هر حال عرض شد خدمتتون که هیچ دلیل شرعی بر منع کردن این امر وجود نداره و صحیح نیست و مانعی نداره که انسان اسم خودش رو بذاره بر روی اون امر. و این اگر از دید بعضی از افراد معترض شاید بوی ریا داشته باشه، اما خیلی هم اوقات هست که چنین چیزی نیست، اصلا انسان به فکر ریا هم نیست و این حقا مشاهده شده. فردی بود که به هر حال فرزندی نداشت، دوست داشت که مردم به هر حال نامشو ببرن و یک رحمت براش بفرستند. خب یک کار خیری کرده بود، اسم خودشو گذاشته بود تا اینکه بگن حالا این مدرسه فلان شخص خدا رحمتش کنه، این مدرسه فلان آقا خدا بیامرزدش. و ببین برای قصد عبادت، برای قصد
اجر و ثواب و برای اینکه به یاد خیر یادش کنن و دعا براش کنن این امر رو این کار رو کرده بود. فکر ریا هم نبود اصلا. درسته؟ این هم وجود داره. پس اصل اینه برادرم که اون چیزی که به من و شما ربطی نداره درش چیه، درش دخالتی نداشته باشیم، درش دخالت نکنیم. حالا این ریابازی هست، ریاکاری هست، عملش به هر حال برباد هست، فلان هست، این برمیگرده به خداوند عزوجل که ایشون احکم الحاکمین هستن، ایشون حکم میکنن، نه من و شما. و علم به اسرار و اینها چیه، برمیگرده به خداوند عزوجل. خواهر سوال جدید رو مطرح فرمودن، اون که ایشون فرمودن با شوهرم یک قطعه زمینی داریم، حالا میگه یا داریم که به هر حال شریک هستیم و شرط کردیم که ایشون طبعا و یا من بدون مشورت با طرف بعدی در این کاری رو درش انجام ندیم و همچنین گفتیم که اگر کسی زودتر فوت کنه حق دومی مال اون باشه. و آیا از نظر شرعی این درش مشکلی وجود داره یا نه؟ سوال متوجه شدیم که به هر حال همسری هستن با هم که حالا منزل، زمین، چیزی خریدن، شریک هستن و شراکت با هم، حالا کار که نمی کنن به هر حال اما خودشون شراکت هستن درش. میگه که میخوام کار انجام بدیم طبعا با مشورت هم دیگه. خب طبیعی، زیرا که حالا مال شراکتی است، وقتی که میخواد بنا کنه یا هر کاری کنه، اجار بده یا هر کاری کنه، طبیعی که باید با دیگری مشورت کنه دیگه. بله این که خب خلافی درش نیست. اما مسئله که هست اینه که تصمیم گرفتن اگه کسی فوت کنه قسمتش، سهمش، نصیبش برمیگرده به طرف بعدی. حالا آقا زودتر فوت کنه به خانم برمیگرده، خانم زودتر فوت کنه به آقا برمیگرده. آیا این شرعی هست یا نه؟ در اصل اینه که انسان اون کسی که مالک چیزی هست، ملکش مال خودش هست، نصیب خودش هست و درش میتونه تصرف داشته باشه، هر تصرفی که حالا شریعت اجازه داده باشه، از قبیل خرید و فروش و بخشیدن، هبه کردن و وقف کردن و هر امری که میخواد باشه و ایشون میتونن اون چیزی که به هر حال در مسائل مالی وجود داره ایشون حالا به هر قسمتی که بخواد چیکار کنه درش تصمیم بگیره. میتونه ببخشه، میتونه بفروشه، میتونه اجار بده، میتونه وقف کنه، هر کاری میخواد به هر حال وصیت کنه اینا. حالا این که به شوهر گفته و شوهر به ایشون گفتن این کار انجام بدن متبادلا، به هر حال هر کدومشون فوت کنن مال بعدی باشه، مال دومی مال خودش باشه، این حالا در کدوم از اینا داخل بید؟ خرید فروش که نیست داخل. درسته؟ هبه کردن هست، آیا این مال خودش داره میبخشه، اما میدونیم که ایشون گفتن بعد از مرگ، یعنی محول کردن به بعد از مرگ، در صورتی که هبه کردن، بخشیدن یعنی بخشیدن مال بدون قیمت در حاضر، در وقت حاضر. خب این من به شما بخشیدم، به شما دادم، خب تسلیم هست درش و به هر حال تحویل گرفتن هست و درش. اما این نه، حالا شما حق ندارید درش تصرف کنید مگر اینکه یکی از اینا فوت کنید دیگه. بله اگه شما فوت کردید من حق تصرف دارم. حالا اون یکی میگه اگه من فوت کردم شما حق تصرف دارید. پس این هبه هم نمیشه که، بخشش نیست آخه. درسته؟ یک اصطلاحی هست بین فقها و اون اینکه اگر کسی به هر حال خونین داشته باشه، به کسی داده باشه، درش نشسته باشه و پیش میاد افرادی هستن که به هر حال خرید فروش میکنن، این منزلی هست میگه که آقا این منزل مال منه، این هم پولش مال شما. حالا اگر من شما زودتر فوت کردین خونه برمیگرده به من، اگر من فوت کنم خونه باشه مال شما. درسته؟ که هر کدوم از اینا به هر حال حالتی به حساب رقبا هست، یعنی منتظر مرگ دیگری است هر کدومشون، که هر کدوم زودتر ببینن چیه اون شخص که زنده بمونه فایده گیرش میاد. این بین علما، بین فقها وجود داره، همراه با خلاف. خیلی از فقها، خیلی از مذاهب‌های اسلامی بر عدم جواز این امر هستن، مثل مذهب امام ابو حنیفه رحمه الله که اعمال به الحال رقبا یا عقبا هر چه اسمش بخواد بذارن، رقبا میگن درست نیست، زیرا که مصلحت، اونقدر که مصلحت وجود داره برای دیگری، خطر وجود داره برای دومی.
درسته که هر آن احتمال داره طرف برنامه‌ریزی کنه که اون طرف مقابلش رو از بین ببره تا اینکه خودش مالک بشه دیگه. درسته؟ پس اینجاست که اون محکوم کردن که این اصلا چنین چیزی درست نیست. خب بعض از مذاهب دیگری که احتیاط به خرج دادن، مثلا مذهب شافعی رحمه الله، این که میگه که نه درسته، مثلا امام احمد رحمه الله جمیعا ان شاء الله میگه که نه درسته، اما یه طرفه هست. اینطور نیست که اگر اون فوت کنه برمیگرده به شما، نه خیر. اگر اون مالک گفت اگر من فوت کردن مال شما باشه، خب الان هم داره ازش استفاده میکنه دیگه. درسته؟ وقتی که اون شخص مستفید فوت کنه دیگه بر نمیگرده به مالک، نه خیر، مال اون هست، زیرا که بهش بخشیده. در باب هبه در حال جا میگیره. درسته؟ اما پس اگه خودش فوت کنه ملک مال اون هست، اگر اونم فوت کنه ملک به خودش بر نمیگرده، مال اون ثابت میمونه و میراثبرانش درش تصرف میکنن. این وجود داره که در اینجا هم میبینیم که بازم فقها چی اجازه نمیدن. پس شما در اینجا هم آخه برمیگرده به بگیم وصیت، که شاید بگیم حالا فرد میتونه این وجود داره در اصطلاح شرعی که کسی بخواد مالی داره وصیت کنه که بعد از مرگ خودم به هر حال این به خیر بدن، به کسی بدن، وقف کنن به حالا مدارسی مجتمعی دینی، به هر حال بیمارستانی یا هر چیزی میخواد باشه. خب این وجود داره، این هست. این هم شرط و شروط خاص خودش داره که میگیم که من باب وصیت اگه باشه که این وصیت کرده باشن، به عنوان مثال حالا این برای همسرش سهم خودش، این هم برمیگرده طبعا اگر جزء میراثبر هست که طبعا زن هست میراثبر هست یا مرد هست میراثبر هست، برمیگرده به اجازه ورثه که اینا باید اجازه بدن یا نه. درسته؟ شاید اجازه ندن، میگن نه چون ایشون جزء میراثبران هستن مثل ما هستن دیگه، چرا بهش توصیه بشه؟ خب به هر حال اجازه دارن که این اعتراض رو داشته باشن. بعضی دادن که به هر حال باز هست که چی وصیت درست هست، اما به شرطی که از اون اعمالی که از اون مالهایی که به جا گذاشته از 1/3 نگذره، کمتر از 1/3 باشه. اگر کمتر از 1/3 باشه بله. حالا ببینید اگر این زمین نصف داراییش قیمت داشته باشه، خب طبعا وصیتش جریان پیدا نمیکنه دیگه و صحیح نیست. و این شرط چیه؟ بازم این شرط چیه؟ باطل هست. اینجاست که پس ببین در این امر اینها چیه؟ صحیح نیست و که حالا هر کدوم زودتر بمیره مال دومی باشه. این یک هبه به حساب میاد برای فرد و اما بازگشتی صورت نمیگیم. میگیم که مال زن میتونه باشه. حالا باید شراکت داشته باشن که به امر یک خیر مخصص کنن، تموم شد. اینکه به بچه‌هاشون بدن تموم شد دیگه، اگه بچه داشته باشن. حالا شاید فکر می‌کنم جواب اون نگرفتم. جوابتون اینه که حالا هر کدوم من باب وصیه این مطلب رو در وصیه قرار بدیم، ببینیم که این جزء وصیت هست از که از 1/3 مال نباید بگذره. هر چیز زیادتر باشه برمیگرده به دیگر ورثه. بله. یک سوالی است که من فکر کنم در این برنامه‌مون آخرین سوال شاید بشه که می‌فرمایند در شهری که ما زندگی میکنیم یکی از پرستارانی که در بیمارستان کار میکرد از ده ما بود، خب متاسفانه ایشون در در اثر بیماری کرونا وفات کردن. از هنگام دفنش که حالا قصد داشتیم که دفنش کنیم در منطقه در شهر خودمون، جمعی از افراد اومدن و ممانعت ورزیدن که بخوایم ایشون رو در مقبره یا همونجا دهمون حالا چیه دفن بشه، زیرا که ایشون در بیمارستان به هر حال با اینکه سفارش شده بود که کارش رو ترک نکرده و الان وفات شده و نباید این بیماری در اینجا به هر حال دفن بشه. گفتن آیا این کار اینها درست بود؟ میگه تا حد پیش رفتیم که دیگه به هر حال به مأمور و پلیس و اینا اومده و اینها دخالت کردن تا اینکه ما تونستیم دفن کنیم. آیا این امر درست است؟ نه. ببین این امر 100% این امر صحیح نیست و این جزء اخلاقیاتی که مسلمان و اینها نیستن. ببین اینها افرادی هستن که به هر حال جانشون رو دارن ایثار میکنن برای اینکه از صحت و سلامتی و عافیت من و شما چی دفاع کنن، کمک کنن به برادران و عزیزانی که حالا به این امر مبتلا شدن و نیاز به کمک دارن. افراد فکر کنید حالا ایشون نرفتن سر کار،
در محل شما، در شهر شما، در ده شما، حالا اگر این نبود کی بود که بتونه جای این کار کنه و این عمل رو بر عهده بگیره؟ ببینید با وجودی که میدونسته این عمل، این خطر چقدر براش به هر حال گرون تمام میشه این کار و چقدر خطر براش پیش میاره، طبعا اینا میدونن، تمام پزشکان اینو میدونن، اما بالاجبار به نام یک وظیفه شرعی و وجدانی که دارن به خودشون میدن، به هر حال عهد و پیمانی که بستن با خودشون و با خدای خودشون، اینا دارن چیکار میکنن؟ به این وظیفه عمل میکنن و خدمت میکنن و دارن ایثار میکنن. و این در مقابل هل جزاء الاحسان الا الاحسان، کسانی که این کردن آیا سزاواره که ما به این صورت بهشون ازشون تقدیر کنیم که حالا بعد از وفاتش و مرگش ما بگیم که ما اجازه نمیدیم در مقبره‌ای که اونم مقبره مال شما نیست، توی تنهایی که نیست، این وقف شده هست قبل از پدر و پدر اجداد شما و این وقف هست برای این کار و هیچ احد نمیتونه جلوشو بگیره اصلا و در جای دیگه نباید دفن بشه. این حق میت هست که در این محل چیه دفن بشه، اصلا یک قبر مخصوص خودش هست، مال خودش هست، درسته؟ واجب شماست که بهش بدین، نه این که بخواید حالا ممانعت به کار بیارین، ممانعت به خرج بدین و این صحیح نیست. طبعا این فعل شما این حرام است اصلا. برای چه اساسی میخواید حالا حقی که شریعت به این میت داده شما بخواید ازش بگیرین به مجرد اینکه حالا بیمار بوده؟ خب بیمار بوده باشه، به غض نظر اینکه این بیماری در اصل یک نوع مجاهدت درش بوده، ها اینکه علما برای که اینها اجر شهدا گیرشون میاد ان شاء الله تعالی. حالا به جای اینکه ما بهشون احترام، براشون احترام قائل باشیم و به هر حال با یک نحو خاصی ازش به هر حال تقدیر و تجلیل کنیم ازشون، حالا سزاوار اینه که شما در مقابل بیسین، افرادها در مقابل بیسین، ممانعت به خرج بدن که حتی نذارن در مقبره مسلمانان عموما در مقبره محل عمومی دفن میشه. شما میبایستی خیلی کارها رو براش انجام میدین، خیلی جایزه ها رو براش در نظر بگیرین، خیلی اعمال نیک رو در بعد خودشون براشون بنا کنین، مدرسه، بیمارستان، مرکز بهداشت، درسته، مدارس دینی، مدارس دولتی، هر چی میخواد باشه تا این اجرش برسه شما هم لااقل یک بنده شاکر باشین، درسته؟ خب کسی است که برای شما به هر حال جونشو به هر حال نثار کرده، خدمت کرده، و این سزاوار نبود که شما یا کسانی بخوان حالا از حق شرعی که دین بهش داده، شریعت بهش داده، بخواد چیکار کنه؟ ممانعت به خرج بده و ممانعت بورزه و این کار با اخلاقی نیست و در شأن یک مسلمان ملتزم و دانا و به هر حال آگاه به وظایف و اخلاق بخواد این کار انجام بده و این 100% کار بسیار ناجوانمردانه بوده و کار غیر اخلاقی بوده که این کار تا این حد سر بزنه، تا این حد به این حد برسه که انسان مدد بخواد از افرادهای به هر حال از امن، ایجاد امن کردن از محله به هر حال دولت و اینها، و این کار صحیح نبود. حالا این چه رسد که ببینید این در مقابل میت که فوت کرده، در مقابل اهل اینها داشتن، اهل داره دیگه، خویشاوند داره دیگه، حالا در مقابل اونها انسان چیکار میکنه؟ واقعا یک نوع شرم آور هست و این سزاوار نیست. دارن ما وقتمون به پایان رسیده و تا برنامه بعدی همه شما را به الله متعال میسپارم. سبحانك اللهم بحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.